یک نکته اخلاقی میه که دنیا تیر میشه، خوب و بد، خوب و بد تیر میشه. اونایی که دولتمندن یا اونایی که خوشحال هستن به ظاهر، اونها هم برایش این دنیا تیر میشه. و اونایی که کم ذره مسائل و پرابلم داره اونها هم تیر میشه. دمنی علل الشرایع یک بسیار خوب نکته میگه که دنیا کست خلم علل الشرایع از امامه. دنیا یک خوبی داره و او یکی تیر میشه، میگذره. اونایی که در کاخ هم زندگی مونه تیر میشه، اونهایی که پیاده هستن اونها هم برای ازنا تیر میشه. اگر ما دنزی کانسپت دنیا را بینگردنیم، باور کن بسیاری از مسائل زندگی از خانوادگی حل میشه. ٹھیک ہے ما کم تحمل کنم.